درود بر شما. سلام دوباره به شما علاقه‌مندان به یادگیری زبان فارسی. امروز با شما هستیم با موضوع مزه ها، طعم ها در زبان فارسی. لطفاً مثل همیشه پس از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. جهت حمایت از من این ویدیو رو لایک به دوستان و عزیزان علاقه‌مند به یادگیری زبان فارسی معرفی کنید. طعم‌ها در زبان فارسی: شیرین، شیرین، شیرین مثل شکر، شیرین مثل شکر. شور، شور، شور مثل نمک، شور مثل نمک. ترش، ترش، ترش مثل لیمو، ترش مثل لیمو. تلخ، تلخ، تلخ مثل قهوه، تلخ مثل قهوه. تند، تند، تند مثل فلفل، تند مثل فلفل. بی‌مزه، بی‌مزه. لطفاً پس از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. بی‌مزه، خوشمزه، خوشمزه. بدمزه، بدمزه. لطفاً جهت حمایت از من این ویدیو رو لایک کنید. در ویدیو بعد با غذاها و روش پخت غذاهای ایرانی در کنار شما خواهیم بود. لطفاً جهت حمایت از من این پیج رو سابسکرایب و به عزیزان علاقه‌مند به یادگیری زبان فارسی معرفی کنید. تا ویدیوی آموزشی بعد شما رو به خدای بزرگ می سپارم. بدرود، با امید دیدار.